بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. نتن حضرت فاطمه زهرا فيقبدي جملات كن لترجمة عن يد بن خلاصة عتي وس عن يد بحساب چك كسل مولد كي نيچك فرنت سخسمت إن كان ده خدا پو کی کلمه توحید اینا و کلمه توحید حقیقت معنا پو انسان لا تمام عمل کن گامیان اخلاص کتی ودنا توحیدی معنا پو حقیقتی که محقق سونس اینا و خدای استحمزات پی چکفر اینچاس پو خدای استحمزات تسنین کنی آنو تزمین بس تنسد زیز و انسانی تفکر نن فی مثلا تعقل با ینچا بس نورانی بس تنسد دی کلمه توحید پو شد بی نظرنا دی ذات قدوس پو کی چکفر نتوخ مداشی فینا الممتنع من الابصار رؤيته چانهمون تخسند نه چکفر اشی با چانهمون مرئی من خلاصه محسوسات ده حس غایت جوانتا عالم حس درچین حس غایت ده مسموعات درچین مبصرات درچین تو موید پیچیز کن لعربی که مبصرات درچین نیان موید پیچیز اصلا نتد لقبتن منا دیو لخلق دیو زب دیو لملموسات درچین دکنا شوی که نتس دی تری تیک دوگ من دیو لمشمومات درچین دکنا نتس سی که دیو جنبو دوگ دو خنته دو دیو لمزوقات درچین دیو لحس پنجگانه درچین محسوسات لیده خدا محسوس دوگ من چمن محسوس چنه تخصمت مسانجوده محسوس چنه چی مسانجو تخصمت مثلا لیدا خدا توم ینچمن عقلا ینچمن ده خدا کرده توم ین نچی سمجو جیسم چی شیدوک پر وسکار پیگ نق پیگ دو که خدا من لیدا حضرت فاطمه زهرا فی قلنا الممتنع من الابصار رؤيته خدای استحمزات تو میگه توم ینچمن لیدا خدا توم چس من خلاصه و من الالسن صفاته نتیجه ناچیز لسان पे का खुदा استحمزات पर صفات हम बायन चमन चिया खुदा صفات با का तो निहन जस नारेना दे वक्त खुदा محدود सोंदे नती जबान पु محدودin دي محدود में पे चीज पे का खुदा दे ना محدود में पे यानी खुदा تخمن में तो दे ذات पर ची वैसे صفات बायन लिजा صفات बायन चमन लिजा صفات बायन नता हद मासूम इस वैसे देखो लेगी खुदा استحمزات पे चीजो खुरी اوصاف کنی مظاهر این منا و ده مظاهر کنی بس به صفات پتا حد خدای چی چتین جو صفات چتین من عادی انسان لبا چمن و من السن صفاته خدای صفات با غتی زبان ینچمن لیزا خدای استعمازات صفات کن توقیفی اندرچین جو گچو که معصوم از خدای صفات بس یاد نه غتز دیا کنم مت بیان زر بیان چمن درچنده دعای جوشن کویر ان شاء الله خلاص غتن عملا نصیب سونش خدا لا هزار تا چیزو صفات بس یاد هزار تا صفات دی هزار صفات معصوم از بس اینده دیو تو مت بنتا یم خدای صفات چون انشا من خلاصه و من الاوهام کیفیته وهم زربنا عقل زرین جو خدا نسبت لغتی جو عقل من وهم من خلاصه چه خدا قابل تعقل منا این من نتی افق فیانو نتا سوسوان نتی دیو عقل آیا ده خدای ذات قدوس نسبت لدیو نامه چیزو ده توی اوهام لیزا نتی وهم یعنی خدای سمازات پو دیو تخشیود زره اصلا قابل تصور من این من چیا خدا تخمت اشی پچانه بونه ده تخمت چانه بونه دی تخمت اشی پا دیو تخشیود زره کروبجی گیود زنگوی گیود کیفیت زمین کیف زرینده كيف زر بنام سوما سونجو كيف اقسام خچيوت خلاصه سوما سونجو كيف اقسام چيجو خچيوت خلاصه گچو كيف نين خدا لا جوتو صورت خلاصه خدا صورت چيچان چمن يا صورت چان چا من خدا لا صورت مت خلاصه وهم يعني خدا لا نعوذ بالله صورت کا تو چون دي وهم من دي خدا قابل تصور من ده ومن الاوهام كيفيته خدا استعمازات بكيفيات بو صورت پو عقل لچیجو تعقل توهم با تعقل با ینچمن دیشتن تقرین زین زرنا اتبع الاشیاء لا من شيء كان قبلها خدا استحمزات پو ده حکمت پو قدرت پر الله اشاره بد خدا حکیم علی الاطلاق خدا قادر مطلق ده چانه دی قادر مطلق پر الله اشاره بد ابتدع الاشیاء خدا استحمزات پو اشیاء کن خلق بس لا من شيء عدم شیطان نجو
عدمی شیطان خلق بسینده داره دنیا تی انسان اس برکت تنه انسان از عدمی شیطان خلق باین چمن بل اسنال مواد چی باشین به مواد خلق بس دارید مواد مت پرچوس من انسان از صنع انسان مواد مت من شاین چمن مواد مت پرچا ینچمن خلاصه خدا از مواد مت پچی وجو اشیاء کن دان چوک کان قبلها ده مواد کن دون لچان مواد چی مت پیا سوما سونجو کی شقشیک مثلا سپرین چیک چیشیک چان مت خلق باز و انشاها بالاحتذاء امثله امتثلها انسان اس کا تو چیشی کا تو چون ر کار نمونه گوشنده لیزا تکنولوژی نداره پیشرفت چنین وسده دو چیه پیشرفت سونسن تکنولوژی سناسی زمانیانو دی حساب تکنولوژی پیشرفت مت پنچیه سونسن من تو تجربه کی مسونسن داره سناسی زمانیانو تجربه کم یت پنا چیه دون پیانو خاص مت پنده مت پنا خویز نمونه تاسه چوچنده ها داره کوله کا تجربه کی موشانا ما قبل نمونه پوده پهلا وده نمونه پیانخوان نقشی تو من آدی چغل چهار گوشه دوگذاره چی بچین جو پیشرفت چینه اوچین پیشرفت چه علت بدین تجربه که ما چانه سناسی وده چوس باید پی سونو پیانو تکنولوژی پیانو عیب چی تو مانه امونه پس جو چغل تنگ مر گوشه دوگذاره چی اچین چوچین ده جوله در چینجی جو نمونه تست سمپل خدای سحمزات پس دی صنایع کن دی کائنات کن خلق با سمپل چیک نمونه تیک چان مت پا دیو خدای صفاتین یان سوء چاین چمن دی سغلا نمونه مت پا دیو خدای صفاتین خلاصه و انشاها بالاحتذاء امثله امتثلها خدای سحمزات نمونه دون لکوره یا تجربه چیجو آزمایش بین چیک نه مت پا ابتداء خلق باز دی کائنات پا کونها بقدرته خوری قدرتی که دی خدای سحمزات پر ایجاد بزمید نه گاز سوچی که چیک چاین چمن ده ها چیک چاین چمن که جهت که چیک دوک پروشین مثلا چیک خورش چونان بالاخره که متریال دوک پروشین یان جهت کمک دوک پروشین ده ها جهات مختلفی طرف نکوا کمک سومت پچیش چاین چمن خلاصه انسان لا ولی خدای سحمزات پس نه خودی ذات به قدرتی که ما خلق بس و ذرعها بمشیته من غیر حاجت منه الى تکوینها تنده خدای اذا اراد الله شیئا یقول له کن فیکون مثلا غیر از خدا مثلا یا خدای طرف نه ایزی نکه معجزه از طرف خدای ایزی نکه معجزه من معادی انسان اس کا تو چونا چیک کوز او دو چی باید پیانو کوات تیم چچین چیک پو سومسونجو نیس رسی متقابلتا او ده چیز پو انجام تا من زحمتا بار وشیده ولی خدای سحمزات الجن والاحتیاج مت اراد الله شیئا یقول له کن فیکون خلاصه دیر الله اشاره و ذرعها بمشیته خدای مشیت په تعلق شان خداس خلق بس من غیر حاجت منه الى تکوینها سومسون ین مثلا خلقت تیر الله چان احتیاج مت به خلاصه سومسون جو البته دیر الله اشاره اینده و ذرعها بمشیته خدای سمزات مشیت تعلق سون دی کائنات کن خلق باید پلا البته دی کائنات کن خلق باید پلا خلال دنبه مت به جوزرین خلاصه من نده گا انسان عقلاس نت عالم دنیا یعنی چیشی کترش چونه necessary is the mother of invention درچین سومسون ضرورت پیش یوم منا اوده چیز کو ایجاد بچینده نعوذ بالله خدا دیوتو زینا نه خدا دیوتو منظر معرفی و حضرت فاطمه زهرا فقوس ضرورت پیش یوم منا ایجاد بسمن خوری ذات پر ضرورت مت با خب ضرورت مت په چیرش چوسنی حکیم علی الاطلاق زمان حکمت یاد خلاصه کورنا دنبه مت ولی حکمت یاد چوچاس میانو حکمت که تو من لغو شچینده حکیم علی الاطلاق چون لخلق بچمن دین حکمت یاد ولی قرآن ضرورت مت دیول زرچین چی جو حکیم این حکمت یاد مشیت تعلق سونست ولی قرآن دی مشیت په تعلق سونست نه خلق باید بچان احتیاج مت خدا مگر بندگی بار باشه تا خدا لنگان ایرز بندگی بانه دی عالم مخلوقات کنه بندگی بانه خدای ذات قدوس کو درنو کمزیات نعوذ بالله نه دیو چغلمن ولی حکمت یاد حکمت په چین در بانه همونه ده حکمت په کری مخلوقات کن خدا ششک پین خدای صنع په ششک پا شش نه کری مخلوقات یعنی انسان اختیاری کا کمال کا لبچک پا انسان اختیاری کا لبچک پجو انسان لپروان چڑھائی با خورق اختیاری که شیست چیجو خدای رول چانه چی چچینجو انسان لق ارزش چچینده
انسان لا مخلوقات لا خصوصا انسان لا خدای ذات په شیس پنا اختیاری کا دی انسان پلا جایزات هم میگنا جایزات هم میگنا چیزو دان چوکسن لیدا هدف خلقت پو یم سوم هدف خلقت پو چین در بانه من خدا خدا شیشک پنن خدا له احتیاج تو من خب نی خدا له شیس پنا چیزو خدا له فنا خدا له فایده به نتا فایده نتا اختیاری کا خدا شیس خدای رو حرکت بانه هم بنا ای عالم په خدا اختیار دونچن چته جایزات خوبچه سوم دی میگنه خلاصه من غیر حاجت منه الى تکوینها خدای سحمزات پلا خلق باید پیشان احتیاج مد با ولا فائده له فی تصویرها ده سوم خدای سحمزات پس دی عالم پو تصویر کشی بس لنچوس خلق بس ده دیم خدا لا فائده مد خلاصه فائده پو غتیر الله عید چچینیان الا تثبیتا لحکمته دو چی خلق بس دربانه اما خدا حکیم ده نکن تن لنچو کن خالق و حکیم علی الاطلاق اندر میون لچوچک ببینه میون لچیجو چوچ ملی زاده خدای خلقت هم فکر بزرگد برهان نظم زرچین خلاصه دی خلقت هم فکر بانه دیم نظم چیود نظام چیود دی کنه دیل لنچو کن پچیجو چوچین حکیم علی چیجو اطلاق اندر حکیم زرچین ذره برابر کن پیشیمت مثلا چیجو یاری میت پو دی مثلا سپالوی کتن اسم نگاه چوک چیک شوپا داره دیره ناتی دیر دونه چینیش بیانو نیمز بهتر چینیش یان مانا یون چننده یان قابل تصور مد سوما سونجو فرده میک بو کتو دیدنده کتن نمانا اسمت چیک تونچه میندوگا اگر دی میکشوک نیست کو کتو میک پول مد نگی میک پول میکشوک کام یوده نیر دون پر زیبایی تونچه مند ولی یری مثلا میکشوک بودت پانه چی تونهد ردوم پس دیواشت جول زرچنده خلقت هم نقص مت پچی دست انجام تن بلا حکیم درچین خدا کوری حکمت بونگا حکیم درچ اس با تثبیت بس میون لا استن میمینه انشاءالله دی خدای سحمزات به خلقت نن خدای سحمزات به مخلوقات که نگاتس عبرت لنه تفکر بس خدای سحمزات به صفات کن نتنگات شوته دیون لا تسلیم سوس ایمان کموید پی تب تناجق بجق رسوخ شاید پی بحق حضرت فاطمه زهرا من یران نصیب توفیق سونشک و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین